سلام به روی ماه شما عزیزای دل خودم. امیدوارم هر کجا هستید زندگی به کامتون بچرخه. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. مهربونای من، ازتون یه دنیا ممنون میشم که با سابسکرایب کردن کانال که ویدئوی اون رو این بالا تقدیم حضورتون کردم به روشن موندن چراغ این خونه کمک کنید. دوستتون دارم و اگه موافق باشید بریم تا قسمت 9 از سرگذشت فرشته رو تقدیم حضورتون کنم. چند وقت پیش یه روز مامانو سوال جواب کردم. وقتی ماجرای منصور رو بهم گفت فهمیدم هر بلای شب عروسیت سرت اومده زیر سر همین مرتیکه است. کلی مامانو سرزنش کردم که چرا زودتر نگفته، چرا لااقل با رضا حرف نزده. هی گفت آبرو، هی گفت حرف مردم. حسابی بهش توپیدم و از خونه زدم بیرون. 3 هفته است بهش سر نزدم. حالا فقط من موندم این همه دختر تو این ده. این زن چرا دست گذاشته رو اون دختر؟ کمتر کسی هست که تو این ده اسم و آوازه سحر رو نشنیده باشه. یه جو من گفتم چی میگی فرشته؟ چرا از این شاخه به اون شاخه میپری؟ سحر اسم و آوازه داره؟ چطوری که ما خبر نداریم؟ کلافه چادرشو انداخت رو شونش و گفت تنها این دیگه، کسی که نیست. سری به نشونه یه نه تکون دادم که فریده سری گفت از من نشنیده بگیر. این حرفا رو که میزنم خیلی اتفاقی از زبون اسماعیل شنیدم. یعنی اونم زیاد مطمئن نبودا، هرچی که بود از اینو اون شنیده بود. نمیدونم میدونی یا نه. سحر میشه نوه خاله اسماعیل. قبلا گویا خیلی با هم رفت و آمد داشتن. یه مدت هم مادر اسماعیل اونو لقمه گرفته بوده واسه اسماعیل. اما یه حرفایی پشتش میزنن. میگن دامادشون خدا منو ببخشه. میگن این دختر سحر، چطور بگم؟ راست و دروغش پای اونایی که میگن، ولی میگن سحر دختر نیست. واسه همینه که خواستگاری مجردش رو رد کرده و چسبیده به شوهر تو. میگن خواهر بزرگش وقتی ماه آخر حاملگیش بوده از مادرش خواسته سحر رو بفرسته کمکش، یه مدت خونش بمونه و کمکالش باشه. انگار یه شب بارونی سحر با وضعیت بدی از خونشون میزنه بیرون. چند نفر دیدنش که روی پشت بوم با دامادشون بوده. خواهر بزرگ دیده و داد و هوار کرده و سحر رو پرت کرده بیرون. همون شبم از فشار عصبی درد زایمانش گرفته و بچهش مرده به دنیا اومده. با چشمایی که کم مونده بود از حدقه بزنه بیرون نگاش کردم. فرید صداشو پایین تر آورد و گفت انگار همون موقع رسوا شده. یعنی در و همسایه دیدن خواهره چطور این دختره رو از موهاش گرفته و پرت کرده از خونش بیرون. بعد یه مدت این دختره، همین سحر رو میگن، از خونه بیرون نمیزده. بعدش خودشون چا انداختن که سحر و خواهرش با هم دعواشون شده بوده سر همین بحثی که بین خواهرها پیش میاد. دامادشون هم میخواسته از هم سواشون کنه که نتونسته. هرچی که بود خواستن دهن مردم رو ببندن. وگرنه کدوم خواهر پا به ماهی خواهرش رو تو بارون به اون شکل از خونه بیرون میندازه؟ خواهر بزرگه همسایه خونه مادر شوهرم ایناست. اسماعیل میگفت مادرم با چشمای خودش دیده سحر رو با یه لباس نازک پرت کردن از خونه بیرون. بعدم که بچه خواهرش مرده به دنیا میاد یه مدت خواهر میره خونه خالش. یعنی خونه مادر خودش نمیره. دیگه اینقدر میرن و میان تا خواهر راضی میشه برگرده سر خونه زندگیش. بعدم دوباره حامله میشه و بچه دار میشه و زندگیشو میگیره تو مشتش. اما هنوز که هنوزه زیاد خونه آقاش نمیره. بهت قول میدم تو مراسمای خواهرشم شرکت نکرده باشه. قلبم داشت تون میزد. از شدت هیجان کف دستم عرق کرده بود. با دلهوره گفتم چطور میشه اینو ثابت کرد آبجی؟ قبل عروسی. اگه بتونم قبل از عروسی ثابت کنم که سحر اون دختر آفتاب مهتاب ندیده‌ای که اینا خیال میکنن نیست، اون وقت همه چی عوض میشه فریده. اون وقت مجید قیدشو میزنه. خدا رو چه دیدی؟ شاید قید زن دوم گرفتن و هم زد و زندگی من سر و سامونی گرفت. فریده که معلوم بود کلافه است نگام کرد. نمیدونم چطور میشه ثابتش کرد آبجی. واقعا نمیدونم. خواهره که نمیاد آبروی اینا رو ببره. چطور میتونیم ثابت کنیم؟ مگه اینکه تو گوش شوهرت بندازی که قبل عروسی قابله ببره برای این دختره. بگو همونطور که واسه من این کارو کردید باید واسه این دختره هم همین کارو بکنید. کمی فکر کردم و گفتم یعنی دیگه جز این راهی ندارم. البته که فرصتی هم برای فکر کردن نداریم. باید همین امروز به محض اینکه مجید اومد خونه بهش بگم. فریده با غصه گفت اصلا سمتت نیومده این مدت. نتونستی سر به راهش کنی؟ با بغض خیره شدم به زمین و نالیدم. یه بار اومد اما نتونستم. حالم بد شد. یاد اون 3 روز جهنمی افتادم. آبجیم با غصه بغلم کرد. تموم جونم میلرزید و حقیق کنان گفتم ازش دل کندم فریده. 4 سال تموم دوستش داشتم.
خیال می‌کردم عشق اول و آخر زندگیمه. تنها مرد زندگیمه. اما خراب شد. انگار زمین و زمان دست به دست هم دادن تا همه چیز خراب بشه. الان فقط امیدم به همین حرف توئه. البته منم بهشون شک کرده بودم. فریده نیم ساعتی پیشم نشست. دم رفتنش که شد دست کرد از تو یقه‌اش مقداری پول در آورد و گرفت سمتم. این پیشت باشه آبجی. من که نتونستم برات کاری بکنم. اما این مدت هر چی پس انداز می‌کردم همش به یاد تو بودم. میذاشتم کنار تا برات بیارم. میدونم تو این خونه بهت خیلی سخت میگذره. دستش رو رد کردم و با جدیت گفتم پول دارم فریده. عموی مجید هوامو داره. حتی وقتی فهمید ستاره میخواد جهازمو بده به دخترش، کل جهازو ازش خرید. پولشو هم کامل داد بهم. جهازو هم بار کرد و برد شهر. گفت اینا رو دوستم خریده. و اینطور شد که خیالش رو راحت کردم که به لحاظ مالی مشکلی ندارم. و بعد فریده رو تا دم در همراهی کردم و ازش قول گرفتم بازم بهم سر بزنه. فریده تازه رفته بود که سر و کله ستاره خانم و دختراش پیداشون شد. شانس آورده بودم وقتی فریده بود برنگشته بودن. وگرنه واسه اینم یه جنجالی داشتیم. نمیدونستم اما ماجرایی که فریده بهم گفته بود و براش تعریف کنم یا نه. این زن انقدر در برابر من جبهه داشت که حرف زدن من دردی رو دوا نمی‌کرد. با خودم گفتم بهتره به مجید بگم. اصلا تو گوشش میندازم که همچین حرف و حدیثایی در مورد سحر شنیدم. مجیدم که به شدت حساس بود روی این چیزا. حتما این ماجرا رو پیگیری می‌کرد. دمدمای غروب بود و هوا تازه داشت تاریک می‌شد که صدای سلام بلند مجید به گوشم رسید. هول زده از جا بلند شدم و در اتاقو باز کردم. مجید طبق عادت همیشگی داشت به سمت حوض میرفت تا دست و صورتشو بشوره. که با صدای بلندی سلام کردم و گفتم میخوام باهات حرف بزنم. دیگه واسم مهم نبود کسی صدامو بشنوه یا نه. این آخرین راه برای نجات زندگیم بود. منی که با خودم عهد بسته بودم دیگه واسه نجات این زندگی کاری نکنم. اما انگار حرفای آبجیم نور امیدی تو دلم روشن کرده بود. مجید با تعجب نگام کرد. چیزی شده؟ حق داشت این سوالو بپرسه. نزدیک به 10 روز بود که ندیده بودمش و خودمو هر طور شده بود ازش مخفی می‌کردم. نفس عمیقی کشیدم و بی توجه به نگاه خیره ستاره خانم از پشت در دوباره گفتم میخوام باهات حرف بزنم. تو اتاق اگر میشه. سری تکون داد و بدون شستن دست و صورتش به سمتم اومد. در اتاقو باز گذاشتم و خودم داخل رفتم. اما از شدت هیجان احساس می‌کردم قلبم داره از سینم میزنه بیرون. اگر دست سحر رو میشد اون وقت شاید زندگی منم سامونی میگرفت. در اتاق که بسته شد به سمت مجید برگشتم و با صدای لرزونی گفتم چقدر به سحر اعتماد داری؟ گیج نگام کرد. منظورت چیه؟ کمی دست کردم و کلافه گفتم من یه چیزایی شنیدم. امروز آبجیم اومده بود دیدنم. گفت چطور شوهر تو که انقدر غیرتیه دست گذاشته رو دختری عین سحر. مجید با اخمایی در هم نگام کرد. میفهمی چی میگی؟ یعنی چی دختری عین سحر؟ این دختر چشه مگه؟ لبامو به هم فشردم و روی زمین نشستم. بلکه کمی به خودم مسلط بشم. فریده میگفت آوازه یه زنه تو کل ده پیچیده. میگفت از ستاره خانم بعیده همچین دختری رو واسه مجید انتخاب کنه. میگن چند سال قبل با دامادشون یعنی خواهر بزرگش مچشو با شوهرش گرفته. مجید با چشمای قرمز شده نگام کرد و با صدایی که انگار از ته چاه بیرون میومد گفت فرشته میفهمی داری چه تهمتی میزنی؟ چیه؟ دیدی نزدیک عروسیه داری به هر چیزی چنگ میزنی تا این مراسمو به هم بزنی؟ نگاه تندی بهش انداختم. خیلی پستی مجید، خیلی پستی. اون روز به من قول ندادی همه چیو به هم میزنی؟ چیه؟ نتونستی روی حرف مادرت حرف بزنی؟ رفتی منت کشی؟ من اگر الان دارم حرفی میزنم چون دلم واسه تو میسوزه. دلم واسه خودم و زندگیم میسوزه. اینا رو گفتم و از جا بلند شدم. دستامو دور تنم حلقه کردم و آروم گفتم هر کاری دوست داری با زندگیت بکن. من حرفمو زدم تا بعدا نگی چرا میدونستی و نگفتی. اصلا یه چیزی. مگه مادرت قابل نیورد بالا سر من؟ چرا واسه عروس جدیدش این کارو نمیکنه؟ مجید به تندی گفت شاید چون به عروس جدیدش اعتماد داره. تو هم انقدر دست و پا نزن. نمیتونی به سحر تهمت بزنی. اون دختر وقتی منی که محرمش بودم میخواستم بهش نزدیک بشم 1000 جور سرخ و سفید شد. کم مونده بود از شدت شرم و خجالت از حال بره. بعد تو همچین تهمتی بهش میزنی؟ با حرص گفتم فقط باشم و ببینم روزی که همین زن آفتاب مهتاب ندیدت بذاره تو کاست و آبرو تو ببره. آخ که فقط باشم و اون شبی رو ببینم که فهمیده باشی این زن اصیل و خانواده دار چطور گولتون زده. برو بیرون مجید. الحق که خلایق هر چه لایق.
مجید بی حرف بیرون رفت و در رو محکم به هم کوبید. از شدت عصبانیت جیغ خفه‌ای کشیدم و مشتی به دیوار کوبیدم. مشتی که باعث شد درد بدی تو دستم بپیچه. رسوا کردن سحر از اون چیزی که من فکر می‌کردم سخت‌تر بود، چون اون مار خوشخط و خال جوری خودشو نشون داده بود که هیچ کس بهش شک نمی‌کرد. البته به جز من. فردای اون شب قرار بود برای مراسم مخصوصی که قبل از عروسی می‌گرفتن به خونه ی عروس بریم. تو اون مراسم سیاهی جهیزیه امضا می‌شد. خرج و مخارج عروسی مشخص می‌شد و داماد در قبال مراسم عروسی که خانواده عروس می‌گرفتن هزینه‌ای رو متقبل می‌شد. برخلاف باقی مراسمات دلم می‌خواست اون مراسم باشم و خواهر بزرگ سحر رو ببینم. فریده میگفت اسم خواهر بزرگش زینته. حدوداً 10 سالی از سحر بزرگتر بود و 3 بچه داشت. قبل از غروب از چمدون لباسایی که ریحان واسم آورده بود یه بلوز و دامن گلدار تنم کردم. چادر روشنم رو روی سرم انداختم و موهامو فرق وسط باز کردم. مجید چند باری به هم گفته بود وقتی موهامو فرق وسط میزنم چهرم قشنگتر میشه. کلی عطرم به لباسم پاشیدم و به محض شنیدن صدای حرف زدن ستاره خانم و دختراش از اتاق بیرون زدم. ستاره خانم با دیدنم چهره در هم کشید. تو کجا؟ پشتش نازک کردم و کفشامو گذاشتم جلوی پام. نیام. میخوای دوست و فامیل خیال کنن مجید بدون رضایت زن اولش زن گرفته؟ مجید که تازه از اتاق اومده بود بیرون نگاهی به صورت غرق آرایش من انداخت. عروسی تو نمیریم که انقدر به خودت مالیدی. یالا آرایشتو کم کن. رو ترش کردم و به ظاهر دستمالی از تو کیفم در آوردم و به صورتم کشیدم. اما حتی ذره‌ای از آرایشمو کم نکردم. انقدر بیجون و رنگ پریده بودم که اگه آرایشم رو کم می‌کردم همه متوجه حال خرابم می‌شدن. چادرمو جلوتر کشیدم و این بار به جای اینکه سوار ماشین مجید بشم روی صندلی عقب ماشین پدرش نشستم. ریحان به اجبار همراه مجید رفت و من با بغض سرمو پایین انداختم. هیچ فکر نمی‌کردم که یه روز با پای خودم به مراسم عروسی شوهرم برم. تو راه ستاره خانم کلی نصیحتم کرد که بی‌آبرویی را نندازم و جلوی زبونمو بگیرم و تو هیچ مسئله‌ای دخالت نکنم. میگفت سرتو میندازی پایین سنگین و رنگین کنار خودم میشینی. منم هرچی میگفتم چشم تا بهونه دستش ندم. همراه ستاره خانم به قسمت زنونه رفتیم. کنجکاو چه شرخوندم. با چیزایی که فریده از خواهر سحر داده بود سعی داشتم تو اون شلوغی پیداش کنم. کنار ریحان نشستم و آهسته گفتم میگم سحر چند تا خواهر داره. ریحان که کمی رفتارش با هم بهتر شده بود آروم گفت کلا 3 خواهرن که سحر دختر کوچیک است. هنوز ریحان حرفش تموم نشده بود که زنی درست شبیه همون تعریفایی که فریده کرده بود در حالی که دختر کوچیکشو بغل گرفته بود وارد مجلس زنونه شد. اخماش حسابی در هم بود و حتی زیادم با کسی گرم نگرفت. این یه غریبه همون جلوی در به چند نفری سلام کرد و نشست. دخترش هم نشون کنار خودش. ریحان اشاره‌ای بهش کرد و گفت اون خواهر بزرگشه. با تعجب گفتم وا خواهرشه؟ پس چرا این غریبه ها رفته اون سر نشسته؟ تو مجلس خواستگاری هم که نبود. اون یکی خواهرش که خوب داره مجلس رو گرم میکنه. ریحان شونه‌ای بالا انداخت. نمیدونم والا. انگار چند سالی هست این دختر بزرگ با خانواده‌اش مشکل داره. زیاد رفت و آمد ندارن. الانم حتما واسه بستن دهن مردم اومده. خیره شدم به زینت. زن قشنگی بود. قشنگیش کمتر از خواهرش نبود. از سحر قد بلندتر بود و صورت گرتری داشت. سرش پایین بود و با کسی هم کلام نمیشد. دل تو دلم نبود تا به بهونه نزدیکش بشم. درسته که دیگه به هم خوردن اون مراسم غیر ممکن بود. اما لااقل باید خودم مطمئن میشدم از این موضوع. چند دقیقه‌ای که گذشت دیدم زینت دخترش رو بغل گرفت و رفت تو حیاط. منم سریع به بهونه رفتن به سرویس از جا بلند شدم و بیرون رفتم. اما از شدت دلهره قلبم تون تون میزد. چادرمو کشیدم جلو و سرکی به اطراف کشیدم. زینت پای حوض نشسته بود و داشت دستای دخترش رو میشست. دخترش تقریباً 1 ساله بود اما هنوز راه نمیرفت. با ترس و دلهره جلو رفتم. حیاط تقریباً خلوت بود و همه داخل بودن. لب حوض نشستم و آهسته سلام کردم. زینت سرش رو بالا گرفت و با تعجب نگام کرد. اصلا نمیدونستم از کجا باید شروع کنم و چی باید بگم. فقط خیره شدم به دخترش و با صدای آرومی گفتم بهتون نمیاد مراسم خواهرتون باشه. اخ می‌کرد و گفت زن اول مجیدی؟ خیره نگاش کردم. بله، زن مجیدم. زن بدبخت بیچاره‌ای که خواهر شما میخواد زندگیشو خراب کنه. خواهرتون انگار عادت داره زندگیشو روی خرابه‌های زندگی یکی دیگه بنا کنه. گوشه چادرشو به دندون گرفت و دخترشو بغل کرد و وایساد. وقف کرده گفت با من چی کار داری؟ چیه؟
فکر کردی من میتونم نظر سحر رو عوض کنم؟ قدمی به سمتش برداشتم و ملتمسانه نگاش کردم. شاید نتونید نظر سحر رو عوض کنید، اما میتونید حقیقت اون شب بارونی رو برای من بگید. به وضوح ترس تو چشماش دیدم. تو تاریکی حیاتم میتونستم پریدن رنگش رو ببینم. بریده گفت چی میگی؟ کدوم شب بارونی؟ لبامو به هم فشردم و سمسمه کردم. من خبر دارم از اون شب بارونی که خواهر تو با لباس نازک و سر برهنه از خونه انداختی بیرون. دخترش رو به خودش فشرد و با غیظ گفت انگار حالت خوب نیست. خودت هم نمیفهمی چی میگی. بهتر مزاحم منم نشی. میخوام برم داخل. اینو گفت و به سرعت به سمت سالن برگشت. با حرص پا به زمین کوبیدم. معلوم بود که این زن خواهرش رو لو نمیداد. هرچند من دیگه مطمئن شده بودم که سحر و مادرش ریگی به کفش دارن. اون شب تو کل مراسم زینت با اخمای در هم دم در نشسته بود و با هیچ کس هم حرف نمیزد. انگار 7 پشت غریبه بود با اون خانواده. حتی حواسم بود وقتی سحر و مادرش وارد سالن شدن فقط سلام کوتاهی کرد. اما حتی سرش رو بالا نگرفت که نگاهشون کنه. سیاهی جهیزیه امضا شد و مبلغی هم به عنوان شیربها و خرج مراسم در نظر گرفتن. و حدوداً ساعت 12 شب بود که مراسم تموم شد. بغض بدی گلومو گرفته بود. یاد مراسمات خودمون میافتادم. اون شب نیم ساعت دور از چشم همه من و مجید تو حیاط با هم خلوت کرده بودیم و کلی حرف زده بودیم. اما انگار از اون شب و اون خلوت 1000 سال گذشته بود. از دور چشمم به مجید افتاد که با فاصله کمی از سحر ایستاده بود و داشتن با هم حرف می‌زدن. با بغض و حرص نگاهشون کردم. کاش قدرتی داشتم تا به همه نشون بدم سحر اون دختر سر به زیر و معصومی که تظاهر میکنه نیست. اما حیف که زمین و زمان دست به دست هم داده بودن تا این بسته از سر بگیره و من سیاه بخت‌تر بشم. تو چشم هم زدنی مراسم عروسی سر رسید. از صبح زود ریسه بستن حیاطو و کل خونه پر شده بود از صدای حرف زدن و خندیدن زنا و کل کشیدنشون. اون وسط فقط من بودم که با حالی خراب تو اتاقم نشسته بودم و فقط گریه می‌کردم به حال بدم، به بخت سیاهم، به روزگاری که بد جور سر ناسازگاری داشت باهم. طرفای ظهر بود که در اتاقم زده شد و مجید با کت و شلوار قهوه‌ای رنگی وارد اتاق شد. با چشمای خیس از اشک نگاش کردم. همون کت و شلواری بود که واسه حنا بندون خودمون پوشیده بود. بی حرف وارد اتاق شد و با فاصله کمی ازم نشست و بعد از سکوتی کوتاه گفت اینقدر گریه نکن فرشته. اتفاقیه که افتاده. سحرم زن بدی نیست. به خدا خودش بهم گفته من قبول دارم فرشته زن اولته. حتی گفت مشکلی ندارم اگه بخوای بین من و فرشته با عدالت رفتار کنی. فرشته خودت میدونی خطای بزرگی کردی. من هنوز نتونستم سرمو بین این مردم بالا بگیرم. مادرم میرفت و میومد و بهم فشار می آورد تا زن بگیرم. خب منم مگه تا کی میتونستم مقاومت کنم؟ چاره‌ای نداشتم. اون حرف میزد اما من حتی سرمو بلند نکردم تا نگاش کنم. مجید خوب خودشو نشون داده بود. خوب بهم ثابت کرده بود که عشقش پوچ و تو خالی بود. کمی بهم نزدیکتر شد و با ملایمت گفت اگه تو سازش کنی من همه چیزو فراموش میکنم. منم عین خیلی از مردای دیگه که 2 زن دارن بین تو و سحر با عدالت رفتار میکنم. اصلا تو زن اولی. ارج و قربت هم بالاتره. یکم دست و بالم باز بشه برات خونه میسازم. بهترین وسایلو برات میخرم. از اینجا میبرمت. ولی به شرط اینکه تو هم سازش کنی. و خواست دستمو بگیره که سری خودمو عقب کشیدم و گفتم دست از سرم بردار. چی میخوای از جون من؟ تو مگه امروز روز عروسیت نیست؟ اومدی سراغ من که چی؟ نمیگی زنت میفهمه اون ناراحت میشه؟ کلاف سری تکون داد. تو انقدر سعی کردی سحر رو خراب کنی. اما اون با سادگی ازم خواست دل تو به دست بیارم و نذارم آه بکشی پشت سرمون. گفت حتی اگه تو راضی میشی شب اول عروسی رو بیام پیش تو. نیشخندی زدم و با طعنه گفتم سحر خانومت اونقدری که تو فکر میکنی خوب و مهربون نیست آقا مجید. اون فقط تو رو سادگی را ورده. این حرف منو خوب یادت باشه. به وقتش بهت ثابت میکنم این دختر چطور با دوز و کلک وارد زندگیت شده مجید. بهت ثابت میکنم. مجید که دید دوباره دارم بعد سحر رو میگم بی‌حوصله از جا بلند شد. یادت باشه فرشته. من خواستم همه چی رو درست کنم. اما خودت نذاشتی. اینا رو گفت و از اتاق بیرون رفت. با حرص فوشی نثارش کردم و روی تشک دراز کشیدم. آخ چی میشد که شب عروسی سحر بدجور رسوا میشد. اون وقت من میدونستم و مجید حقیقتا جون شرکت توی مراسم عروسی مجید رو نداشتم. واسه مهم نبود مردم چی پشت سرم میگن. ستاره خانم چند باری اومد و اول با زبون خوش و بعد با بحث و دعوا سعی کرد تا منو ببره تو مراسم. اما من هیچ حوصله اون مراسمات رو نداشتم. دلم میخواست تا ابد روی همون تشک دراز بکشم و
گریه کنم به حال زارم. جشن عروسی برپا شد و آخر شب که شد مجید و عروسش به خونه پدری مجید اومده بودن. یواشکی در رو باز کردم و نگاهی به حیاط انداختم. سحر تو اون لباس سفید با اون آرایش قشنگش عین ماه شده بود و مجید حتی لحظه‌ای چشم نمی‌گرفت از عروس قشنگش. دلم کباب بود. سحر اونقدر قشنگ و زبون باز بود که حتی با وجود نقصی که داشت میتونست مجیدو تمام و کمال برای خودش کنه. ساعت از 12 شب گذشته بود که عروس و داماد دست به دست هم دادن و جلوی چشمای خیس از اشک من راهی خونه خودشون کردن. چند تا از فامیلای نزدیک مجید و سحرم همراهشون به سمت خونهشون رفتن. دل تو دلم نبود تا ببینم اون شب چه اتفاقی میفته. انتظار داشتم ستاره خانم بمونه و سند پاکی عروسش رو ازش تحویل بگیره. اما 1 ساعت بعد ستاره و ریحان برگشتن خونه. تازه از دستشویی برگشته بودم که دیدمشون. ستاره خانم با دیدنم اخ میکرد. کل مراسم داشتم به سوال مردم درباره نبودن تو جواب میدادم. چی ازت کم میشد اگه 2 دقیقه میومدی بین جمعیت؟ حتما همه جا باید ما رو بی‌آبرو کنی. بی توجه به حرفاش گفتم نموندی سند پاکی از عروس تازه تحویل بگیرید. ستاره خانم با طعنه گفت ماشاءالله به عروسم. اونقدر با حجب و حیاست که من قد چشمام بهش اعتماد دارم. پوزخندی زدم و بی خیال گفتم اعتماد زیادی کار دستتون میده ستاره خانم. فکر نکنم آوازه عروس با حجب و حیاتون به گوشتون نخورده باشه. من اگر جای شما بودم به این راحتی قید اون سند پاکی رو نمیزدم. لااقل بعد از این همه دادار دودو رو انداختن پشت در حجله میموندم تا مطمئن بشم عروسم پاکه. یهو دیدید غفلت کردید و یه کلاه گشاد رفت سرتون. ستاره خانم با غرور گفت همه رو عین خودت نبین. ماشاءالله بهش. از چهره این دختر حجب و حیا میریزه. تو هم از سر حسادت داری این حرفا رو میزنی. با حرص به سمت اتاقم رفتم. خواب به چشمم نمی اومد. همش گوش به زنگ بودم و منتظر ببینم خبری از مجید و سحر میشه یا نه. اما صبح شد و خبری نشد. انگار وسط شعله‌های آتیش بودم. با فکر کردن به مجید و سحر داشتم آتیش میگرفتم. صدای اذان صبح تازه بلند شده بود وقتی در حیاط باز و بسته شد. بیدار بودم چون اصلا خواب به چشمم نیومده بود. هیجان زده از اتاق بیرون زدم. با شنیدن صدای پا مجید سرشو بالا گرفت. با دیدنم اخ می‌کرد و دوباره سرشو پایین انداخت. نیشخندی زدم و گفتم چه خبر آقا داماد؟ چرا اولین صبح عروسیت اومدی اینجا؟ الان نباید پیش نو عروست باشی؟ این حرفا رو به حالت طعنه بهش می‌زدم. رو برگردوند ازم و جوابمو نداد. شک نداشتم سحر که غلطی کرده. کنارش نشستم و سرخوش گفتم چی شده؟ کشتیات غرق شده آقای داماد؟ با صدای ضعیفی گفت سر به سرم نذار فرشته. هیچ حوصله ندارم. نفس عمیقی کشیدم و از جا بلند شدم. شک نداشتم اتفاقی افتاده بود که مجید این ساعت اومده بود اینجا. 1 ساعت بعد وقتی ستاره خانم از اتاق بیرون زد و مجید روی تخت دید هراسون سیلی به صورتش زد و جلو رفت. از عمد رفته بودم تو مطبخ تا صداشون به گوشم برسه. ستاره خانم هر زده گفت خدا مرگم بده. مجید ننه تو اینجا چی کار میکنی؟ کی اومدی؟ تا دم در رفتم و گوشم رو تیز کردم. مجید با صدای آرومی گفت سر به سرم نذار ننه. هیچ حوصله ندارم. چی شده؟ چرا حرف نمیزنی؟ سحر کجاست؟ زبونم لال دعواتون شده؟ زن بیچاره رو روز اولی تنها گذاشتی و اومدی اینجا چیکار؟ این خدا مرگم بده. چرا لال شدی؟ کی اومدی؟ مجید در حالی که سعی میکرد صداش بالا نره گفت نذاش بهش دست بزنم ننه. ساعت 3 صبح از خونه زدم بیرون. این اطراف فرسه زدم. موقع نماز صبح که شد ترسیدم کسی منو تو کوچه ببینه. واسه همین اومدم داخل. ستاره خانم وحشت زده گفت خدا منو مرگ بده. یعنی چی که نذاش بهش دست بزنی؟ مگه همچین چیزی هم میشه؟ زن بیچاره رو تنها گذاشتی تو خونه، اومدی اینجا نشستی واسه چی؟ خب یکم نازشو میکشیدی، دل به دلش میدادی، یکم حرف میزدی باهاش. مجیدو دیدم که کلاف چنگی به موهاش زد. ننه، راه و چاه نشون من میدی؟ مگه جوونه 14 سالم؟ فکر کردی حرف نزدم؟ ناز نکشیدم؟ این زن یه مرگیش بود. تمام تن و بدنش میلرزید. رنگش شده بود عین گچ دیوار. چیکار میکردم؟ به زن خودم به زور نزدیک میشدم. زدم بیرون بلکه سر عقل بیاد. گفتم میرم پیش فرشته. خواستم خیر سرم تهدیدش کنم. گفت برو. اصلا اون زن اوله. امشب دلش میسوزه پشت من آه میکشه. گفت برو پیش زن اولت. آخه کدوم زن عاقلی، کدوم نوع عروسی همچین حرفی میزنه ننه؟ ببین منو تو چه وضعی انداختی. گرفتارم کردی. فرشته کم بود، حالا باید با این زنم سر و کله بزنم. این خاک بر سر من، با این زن گرفتنم.
کاش تا آخر عمر عذب میموندم و هیچ وقت زن نمیگرفتم. ستاره خانم شروع کرد به دلداری دادن مجید. بعدم با اطمینان گفت بلند شو ننه، بلند شو بریم. خودم میام با سحر حرف میزنم ببینم دردش چیه. مجید بلند شد و کلافه چند قدمی عقب و جلو رفت و گفت میگم نکنه، یعنی شاید دختر نیست که داره این بازی‌ها رو سرم در میاره. ستاره خانم به تندی گفت چی میگی واسه خودت مجید؟ فکر کردی همه این اون فرشته بی پدر مادرن؟ یالا بلند شو خودم درستش میکنم. آخرش اونقدر ستاره خانم گفت تا بالاخره مجیدو مجبور کرد با هم برن خونش. دیگه شک نداشتم سحر اون دختری که نشون میداد نیست و میخواست یه جوری این قضیه رو ماستمالی کنه. 2 ساعت بعد ستاره خانم تنها برگشت خونه. حسابی هم اخماش تو هم بود و مدام زیر لب غر میزد. تا چشمش به من افتاد اما سری اخمشو باز کرد و با غرور رو گرفت ازم. حدس میزدم نتونسته کاری از پیش ببره. واسه همین با طعنه گفتم چه خبر اول صبحی ستاره خانم؟ که یه عروس نو رو پاگوشا میکنید؟ نگاه تندی بهم انداخت. لازم نکرده تو این کار رو دخالت کنی. سر تو کار و زندگی خودت باشه. نیشخندی زدم. بهتره یکم چشماتون رو باز کنید. عروس نو بدجوری حقتون رو میذاره کف دستتون. حالا از من گفتن. به عمد وقتی میخواستم در مورد سحر باهاش حرف بزنم با ناز و اشوه حرف میزدم که حرصشو در بیارم. دیدم سکوت کرد. سبد ظرفای شسته شده رو برداشتم و از جا بلند شدم که نتونست جلوی خودش رو بگیره و با تردید گفت از سر حسادت این حرفا رو میزنی یا چیزی به گوشت رسیده؟ سبد به دست گفتم من در عجبم شما چطور به گوشتون نرسیده؟ شایدم نخواستید به گوشتون برسه. الانم من حرفی نمیزنم. بعدن من میشم آدم بده. اما اگر دست مجید به عروس تازه نخورده بهتر قبلش قابل عروستون رو ببینه. از من گفتن. ستاره خانم به تندی گفت نه، من تو رو میشناسم. از سر حسادت این حرفا رو میزنی. داری میسوزی از اینکه مجید یه دختر همه چیز تمام و عقد کرده. خیلی خوشحال نشو. اختلاف مجید و سحر خیلی زودتر از چیزی که فکرشو بکنی حل میشه. تو به فکر خودت باش که باید تا ابد گوشه این خونه بپوسی. بی جواب گذاشتمش و رفتم. اما اینو خوب میدونستم که دیر یا زود دست سحر رو میشه. اینطور که معلوم بود نتونسته بود جلوی مجید نقش بازی کنه. صبر و طاقتم اما برای رو شدن دست سحر داشت به سر میرسید که 2 روز 3 روز بعد از عروسی وسط روز وقتی داشتم درختای حیاط آب میدادم در خونه به ضرب باز شد و مجید با توپ پر وارد حیاط شد. سری شیر آبو بستم و شیلنگو جمع کردم. مجید با سرعت به سمت مهمون خونه رفت و همزمان مادرش رو صدا زد. هنوز مجید وارد مهمون خونه نشده بود که کسی با مشت به در کوبید. هول زده به سمت در رفتم. صدای گریه و التماس سحر رو شناختم. بدجنس نبودم اما خوشحال بودم از دیدن حال و روزشون. آدمایی که تو این مدت هیچی از تحقیر و توهین واسم کم نذاشته بودن. در حیاطو که باز کردم چشمم به صورت غرق اشک سحر افتاد. زیر گونه‌اش کبود بود و رنگ به صورت نداشت. با دیدن من گریه‌اش شدت گرفت. با دست پسم زد و دوید داخل. با تعجب در حیاطو بستم و دنبالش راه افتادم. صدای مجید کل حیاطو اما گرفته بود. من این زنو نمیخوام مادر. این زن هیله‌گر خوشخط و خاله و طلاقش میدم. برگرده بر دل مادرش تا یه خر دیگه گیرش بیاد و گولش بزنه. ناخودآگاه لبخندی به لبم نشست. ستاره خانم در تلاش بود مجید رو آروم کنه. سحرم عین ابر بهار گریه می‌کرد و آویزون بازوی مجید بود و مدام میگفت مجید جان عزیزم بیا بریم خونه تا این مشکل رو بین خودمون حل کنیم. مجید اما زده بود به سیم آخر. با حرص سحر رو هل داد سمت دیوار و صداشو بالا برد. خفه شو سحر. تو حتی از فرشته هم بدتری. میخواستی با حیله و نیرنگ من ساده رو خر کنی. از لای در باز مهمون خونه دیدم که مجید دست کرد از تو جیبش یه شیشه کوچیک آورد که قرمز رنگ بود. دست روی دهنم گذاشتم و وحشت زده نگاش کردم که دیدم مجید با حرص گفت میدونی این چیه مادر من؟ میدونی؟ عروس آفتاب مهتاب ندیدت میخواست این لعنتی رو بریزه رو تخت. میخواست یه جوری نمایش بازی کنه که من نفهمم دست خورده است. آره مادر من. این اون عروسیه که میگفتی حجب و حیا از چشمش میریزه. یه شیشه رنگ برداشته بریزه رو تشک که منو گول بزنه. این همون زنیه که وقتی بهت گفتم نذاشته بهش دست بزنم گفتی از بس شرم و حیا داره. هی فرشته بدبختو کوبیدی که خیال کردی همه عین زن اولتن. فرشته هرچی که بود لااقل به من دروغ نگفت. سعی نکرد با دوز و کلک من نزدیک بشه. با خودم گفتم کجای کاری آقا مجید؟ خبر نداری که منم میخواستم همینجوری کلا سرت بذارم. منتها بخت با هم یار نبود. نمیدونم. شایدم بخت با هم یار بود که نتونستم. سحر عین ابر بهار گریه میکرد.
و با همون حال زار افتاد به پای مجید و نالید: هر کاری میخوای بکن. اصلا برو با فرشته زندگی کن. یا اصلا برو زن سوم بگیر. فقط منو طلاق نده. میام همینجا کنار مادرت زندگی میکنم. اصلا هرچی تو بگی. فقط اسم طلاقو نگیر. تو رو خدا التماست میکنم مجید. مجید با خشم پاشو عقب کشید و گفت: کور خوندی. طلاقت میدم. فکر کردی میذارم اسم زن بی آبرو و دروغگوی عین تو شناسنامه‌ام باشه؟ واسه لحظه‌ای دلم به حال مجید سوخت. این چه بخت و اقبال شومی بود که داشت. این از من، اینم از سحر. واقعا عجیب بود. مگه میشد یه نفر دوبار این اتفاق واسش بیفته و هر دوتا عروسش تو زرد از آب در بیان؟ تو فکر و خیالاتم بودم که ستاره خانوم دوتا محکم زد تو دهنش و گفت: تو رو خدا شیرم و حرومت میکنم اگه بخوای صداتو بالا ببری. مجید، مادر، دشمن شادمون نکن. به خدا چشمتون کردن. اصلا شاید دعا گرفتم واسهتون. صدای نره مجید اما 4 ستون بدنمو لرزون. چی میگی مادر من؟ چی میگی؟ کدوم دعا؟ کدوم چشم؟ میگم دختری که واسم لقمه گرفتی دامنش پاک نیست. نمیذاشت بهش دست بزنم. هر بار 1000 جور بهونه می آورد واسم. بهش شک کردم. همین 2 ساعت قبل وقتی خواستم بهش نزدیک بشم فهمیدم یه چیز تو مشتش قایم کرده. اصلا مگه واسه فرشته قابل نیوردی؟ مگه راه و چاه رو بلد نیستی؟ ده یالا برو همون قابله رو بیار بالای سر این دختر. برو بیارش تا دل من آروم بگیره. وگرنه به خداوندی خدا قسم که تا ابد بهش دست نمیزنم. همین امروز میبرمش و میندازمش جلوی در خونه آقاش. اصلا به عالم آدم میگم با 1000 جور دوز و کلک به عقدم درش آوردن. یالا برو قابله بیار ننه. اینو گفت و با عصبانیت به سمت در اومد. تا خواستم به خودم بیام و از اونجا دور بشم مجید در مهمون خونه رو کامل باز کرد و چش تو چش شد باهام. پوزخندی زدم و نگاش کردم. دیگه هیچ دلم واسش نمیسوخت. اون دل سوختنم فقط واسه چند لحظه بود. زور زد تو چشمام و سری به نشونه ی افسوس تکون داد و گفت: از اول میدونستی مگه نه؟ با صدای آرومی گفتم: همون اولم بهت گفتم. تو نخواستی به حرفم گوش بدی. خیال کردی از سر حسادت میخوام بین شما رو خراب کنم. مجید کلافه و عصبی از کنارم رد شد و از خونه بیرون زد. صدای گریه سحر اما هنوز به گوش میرسید و عجیب بود که ستاره خانم ساکت بود. کنجکاوانه رفتم سمت مهمون خونه و سرکی کشیدم. ستاره خانم با غصه گوشه‌ای نشسته بود و یه دستش رو زانوش و اون یکی دستش رو سرش گذاشته بود و خیره شده بود به فرش. سحر 4 دست و پا بهش نزدیک شد و با گریه نالید: مادر جون، تو رو خدا خواهش میکنم کمکم کنید. به خدا داداشام بفهمن قیامت به پا میشه. فقط زندگی من نیست، زندگی خیلی‌ها این وسط خراب میشه. ستاره خانم بیجون دامنش رو از دست سحر کشید بیرون و با صدای خفه‌ای گفت: چه غلطی کردی؟ چی کار کردی با زندگیت؟ جواب مجیدو چی بدم؟ چطور ازت دفاع کنم؟ گریه سحر شدت گرفت. ستاره خانم عصبانی گفت: حرف بزن. اون شیشه واسه چی دستت بوده؟ چی کار میخواستی بکنی؟ این خدا منو مرگ بده با این عروس آوردنم. اون از فرشته که اینطور بی آبرومون کرد، اینم از تو. چرا لالمونی گرفتی؟ اگه مجبور شدم قابله بیارم بالای سرت، بعدش میخوای چی کار کنی؟ سحر حقیق کنان گفت: تو رو خدا کمکم کنید. شما هم جای مادر من. کلفتیتونو میکنم. اصلا مجید نگاه نندازه تو صورتم. فقط نذارید این خبر از 4 دیواری این خونه بره بیرون. تو رو خدا نذارید بی آبرو بشم. انقدر گریه‌هاش سوزناک بود که دلم واسش سوخت. با خودم گفتم لابد این دخترم یکی عین من. لابد به زور سرش همچین بلایی آوردن. واسه همین دیگه طاقت نداشتم اونجا وایسم و با قدمای کوتاه و سلانه به سمت اتاقم رفتم. اما حواسم بود که چند دقیقه بعد سحر با سری پایین نشونه‌های افتاده چادرش رو تا روی صورتش پایین کشیده بود و با قدمای سست از خونه بیرون زد. واسم خیلی عجیب بود. رفتار ستاره خانم وقتی گندی که من بالا آورده بودم و فهمید با رفتاری که الان با سحر داشت زمین تا آسمون فرق داشت. تا شب نه خبری از مجید شد نه خبری از سحر. ستاره خانم ماجرای دعوای مجید و سحر رو واسه هیچ کسی نگفته بود. خودش هم اونقدر تو فکر بود که مدام شوهرش و ریحان بهش پیله می‌کردن که چرا حرف نمیزنه و تو خودشه. اما بازم زبون باز نکرد تا بگه چی شده. انگار نوبت به سحر که رسیده بود، ستاره خانم حسابی عاقل شده بود و خویشتن‌دار و فقط شانس من بخت برگشته بود که اونطور رسوام کرده بود و جلوی کس و ناکس از بی آبروییم حرف میزد. تازه برای خوابیدن به اتاقم رفته بودم که صدای در حیاط به گوشم رسید. طولی نکشید که صدای بلند مجید باعث شد سریع از جا بلند شم.
و چارقدی روی سرم بندازم و بیرون برم. ستاره خانم هر زده بیرون دوید. جلوی مجید ایستاد و با صدای آرومی گفت: دردت به سرم، داد نزن، تو رو به خدا آبرو ریزی نکن. کمی دورتر از مجید سحر با چادر مشکی ایستاده بود و چنانی گریه می‌کرد که دل هر کسی رو به درد می‌آورد. چه رسد به منی که خودم درد کشیده بودم و میدونستم چقدر لحظات سختی رو پشت سر میذاره. پدر مجید با تعجب اومد بیرون و گفت: چی شده؟ چه خبره اینجا؟ ستاره خانم بازوی مجید رو گرفت و با التماس گفت: بریم تو ننه، اینجا سر و صدا نکن، نذار دشمن شاد بشیم. منظورش از دشمن من بودم. کل اون روز هر بار باهاش تنها شده بودم 1000 جور حرف وارم کرده بود. میگفت خیال نکن مجید زن دست گلش رو طلاق میده و برمیگرده پیش تو. میگفت من هر کاری میکنم تا اینا برگردن پیش هم. میدونم تو هم واسهشون دعا گرفتی تا زندگیشون از هم بپاشه. انگار واقعا سرشو کرده بود زیر برف و نمیخواست باور کنه که سحر واقعا رسوایی به بار آورده. یعنی به بهای خراب کردن زندگی من حاضر بود حتی با سحری که مشخص بود کاسه زیر نیم کاسه داره هم دست بشه. اونم بر علیه کی؟ بر علیه دردون پسرش. آخر سر ستاره خانم به هر ضرب و زوری بود همه رو برد تو مهمون خونه و بعدم تشری به من زد تا چای ببرم براشون. تندی رفتم سماور رو روشن کردم و فالگوش وایسادم. انگار پدر مجید همه چیزو فهمیده بود، چون با صدایی که هم مغموم بود و هم عصبی میگفت: ای خدا، چه گناهی به درگاهت کردم که این شده آخر و عاقبت تک پسرم. صدای ریزه گریه کردن سحرم میومد که مجید با جدیت گفت: به هر حال من شک به دلم افتاده، تا قابل این دختر رو معاینه نکنه محاله باهاش برم زیر یه سقف. ستاره خانم با ملایمت گفت: میفهمی چی میگی مجید؟ قابل بیارم واسه عروسی که 4 شب قبل عروسیش بوده؟ جواب مردمو چی بدم؟ میدونی حرفش اگر دهم بدهم به چرخ چی میشه؟ مجید اما حق به جانب گفت: چطور موقع فرشته قابل آوردن رسوایی و بی‌آبرویی نبود؟ چطور اون موقع چند شب بعد از عروسی رفتی دست قابله رو گرفتی تا عروستو معاینه کنی؟ به این دختر که رسید قابل آوردن شد بی‌آبرویی؟ اما بذار خیالتو راحت کنم مادر من، تا قابل این دختر رو نبینه حتی اگه بمیرم من باهاش زندگی نمی‌کنم. یک کلام طلاقش میدم و خلاص. گریه سحر شدت گرفت. ریحان دوید سمتش و مشغول دلداری دادنش شد. دلم واسه خودم سوخت. چقدر من بعد از عروسی تنها و بی پناه بودم. چقدر رفتار مادر و خواهرای مجید و حتی خود مجید با رفتاری که الان با سحر داشتن فرق داشت. در واقع من اگر نریمان و حمایتش نبود خیلی وقت بود جایی تو اون خونه نداشتم. حرف زدن ستاره خانم و شوهرش هیچ فایده‌ای نداشت. مجید میگفت یا قابله بیارید یا خودم دستشو میگیرم و میبرمش شهر تو معاینه‌اش کنن. اون وقت سند ناپاکیش رو میارم و میندازم تو صورت آقا و داداشای خوش غیرتش. ستاره خانم گریه میکرد و با اسوبانی اون اتفاقات و نفرین میگفت دعا گرفتم واسهتون، باید یکیو بیارم خونه رو نگاه کنه. اصلا نمیخواست قبول کنه عروسی که خودش انتخاب کرده بند و خیلی وقت آب داده. ساعت نزدیک 12 شب بود که بالاخره مجید تونست با پافشاری حرفشو به کرسی بنشونه. وقتی از جا بلند شد و بازوی سحر رو گرفت و گفت میبرمش شهر، ستاره خانم ترسیده جلو رفت و با گریه گفت: خیلی خوب باشه، میرم قابله میارم، میرم یکی رو میارم تا بهت بگه این دختر از برگ گل پاکتره. اون وقت شرمندگیش واسه تو میمونه. بعدم با شک و تردید به سحری که صداش در نمیومد نگاه کرد و با حال خراب رو به ریحان گفت: برو دنبال ساره، بگو آب دستته، بذار زمین بیا اینجا، ما که دیگه بی آبرو شدیم. حرفمون دوباره میفته سر زبون پیر و جوون اینده. بدتر از همه آبروی خودت میره مجید. میفهمی؟ مردم چی میگن؟ میگن معلوم نیست مجید مادر مرده چی کار کرده که هر زنی که گیرش میاد یه عیب و ایرادی داره. مجید بی توجه به خواهش و التماسه مادرش و اخمایی در هم گفت: حرف من دوتا نمیشه. اگر نمیتونید قابله بیارید ببرمش شهر. با اشاره ستاره خانم ریحان به سرعت از خونه بیرون رفت. آقاشم که معلوم بود خیلی کلافه است واسه خاطر اینکه تنها نباشه پشتبندش از حیاط خارج شد. منم تندی رفتم و چند تا استکان چای ریختم و به سمت مهمون خونه برگشتم. اما همین که وارد شدم ستاره خانم به تندی گفت: تو اینجا چه غلطی میکنی؟ کی بهت گفت بیای تو؟ مات و مبهوت نگاهی به مجید انداختم. مجید از جا بلند شد و سینی چای رو از دستم گرفت. از یکی دیگه دلت پره نمیخواد سر فرشته خالی کنی. خودت بهش گفتی چای بیاره. حالا میگی چرا اومدی؟ ستاره خانم دندوناشو به هم فشرد. هرچی بدبختی میکشیم زیر سر همین فتنه است.
به خدا که فردا روز معلوم میشه این اتفاقاتم از گور همین افریته بلند میشه. مجید بی‌حوصله گفت بسه مادر من، بسه. تموم کن این کینه و نفرتو. اصلا من خودم پیگیر ماجرای اون شب شدم. فرشته رو سر کینه و دشمنی آقاش دزدیده بودن. این دختر رو به زور بردن. ولی تو 1000 بار تو گوش من خوندی که لابد خودش دلش میخواسته بره. هی گفتی کرمس خودش بوده. اگه خودش نمیخواست کی میتونست شب عروسی به زور ببرتش؟ تو باعث شدی من دل بکنم ازش و هوس زن نو به سرم بزنه. که ای خاک بر سر من که خام حرفای شما شدم. با بغض گوشه‌ای نشستم. واقعا نمیفهمیدم ستاره خانم چرا اینقدر در برابر من جبهه داشت. خوبه تو نمیخواد طرف این فتنه رو بگیری. من هنوز یادم نرفته اون شب عروسی چه اتفاقاتی افتاد. اما تو انگار یادت رفته. حرف راضیه رو یادت نیست؟ نگفتین دختر پریشون حال بوده و 1 ساعت زودتر از موعد از خونش بیرون زده؟ اگه کرمس خودش نبوده واسه چی نمونده تا به وقتش؟ حرفای ستاره خانم با صدای بسته شدن در حیاط نصفمون. ریحان و ساره خانم هر دو با هم برگشته بودن. اما خبری از پدر مجید نبود. البته که همون اولم گفته بود من تو کارای زنونه دخالت نمی‌کنم. سحر اما تا صداشون رو شنید افتاد به پای مجید. نکن مجید جانم، تو رو به خدا این کارو با من نکن. اصلا خودم همه چی رو بهت میگم. نزار بی آبرو بشم. نزار آقام و داداشام چیزی بفهمن. به خدا واسه هممون بد میشه. مجید کفری از جا بلند شد و در مهمون خونه رو باز کرد. چشمم که به ساره افتاد یاد خاطره تلخ اون شب افتادم. وقتی به زور ستاره خانم دستامو گرفته بود و ساره رسوام کرد. من اون لحظه شاید تنها کسی بودم که حس و حال سحر رو خوب درک می‌کردم. دختر بیچاره اونقدر گریه کرده بود که نفس کم آورده بود. مدام التماس می‌کرد که بذارن این مشکل بین خودشون حل بشه. اما مجید حتی نگاشم نمی‌کرد. ساره خانم کنجکاو نگاهی به من انداخت و گفت خیر باشه ستاره. این موقع شب فرستادی دنبال من. اگه نمیدونستم خیال می‌کردم عروس تابستانه. بعد خیره شد تو چشمای منو با خنده ادامه داد. نکنه واقعا آبستنی؟ ستاره خانم بی‌حوصله گفت کسی حامله نیست. خبرت کردم بیای عروسمو معاینه کنی. سحر رو. قدمی به سمت ساره برداشت و با جدیت ادامه داد. اما حواست باشه ساره. حرف این خونه تو همین 4 دیواری میمونه. بو ببرم حرفی از ماجرای امشب بین مردم دهن به دهن میشه. چنان بلایی سرت میارم یه روزم نتونی توی این ده کار کنی. ساره نیشخندی زد و با یه حالت طعنه‌آمیز گفت ماشاءالله عروسات همه تو زرد از آب در میان ستاره. دراز بکش ببینم دختر. بعدم رو کرد به مجید. نکنه میخوای همینجا بمونی و بر منو نگاه کنی. یالا برو بیرون دیگه. ستاره خانم نگاه تندی به من انداخت. تو هم برو بیرون. یالا. ریحان تو هم بیرون باش. سینی چای رو برداشتم و پشت سر مجید و ریحان بیرون زدم. خدا میدونست که واقعا اون لحظه چقدر دلم واسه سحر میسوخت. در مهمون خونه که بسته شد مجید تکیه داد به دیوار و اون لعنتی رو روشن کرد. ریحان سینی چای رو ازم گرفت و اشاره به مجید کرد و زمزمه کرد باهاش حرف بزن. خیلی حالش بده. و خودش رفت و ما رو تنها گذاشت. خیره شدم به مجید. رگ گردنش بیرون زده بود و تون تون نفس میکشید. دستشو مشت کرده بود و چشماش قرمز شده بود. راستش اصلا نمیتونستم جلو برم و باهاش حرف بزنم. اصلا میرفتم جلو چی میگفتم؟ اونم وقتی صدای گریه و التماس سحر از پشت درای بسته هنوز به گوش میرسید. حالم بد بود. برخلاف تصورم که فکر میکردم از رسوا شدن سحر خوشحال میشم، حالم داشت از اون شرایط به هم میخورد. تمام تنم خیس عرق بود. به جای صدای سحر صدای التماسای خودم تو گوشم بود. گوشه‌ای نشستم و تو خودم جمع شدم. دیگه دلم نمیخواست دست سحر رو بشه. اونم یه بدبختی لنگی من. مگه من تونسته بودم جلوی رسوا شدنمو بگیرم که اون بتونه؟ نمیدونم چقدر طول کشید. اما صدای گریه ریز سحر هنوز به گوش میرسید. وقتی ساره خانم از مهمون خونه زد بیرون. ستاره خانومم تا دم در همراهش رفت. مدام اما زیر گوشش پچ پچ میکرد. آخر سرم کلی پول گذاشت کف دستشو با حالی خراب گفت دیگه سفارش نکنم و ساره. آبرو ریزی را نیفته ها. ساره نگاهی به اسکناسا انداخت و سرخوش سری تکون داد. مجید تکش رو از دیوار برداشت و گفت چی شد؟ چی گفت قابله؟ خیره شدم به ستاره خانم. مغموم و ناراحت ایستاده بود. شرمنده به نظر می اومد. انگار 1 سال طول کشید تا بالاخره زبون باز کرد و با صدایی که انگار از ته چاه در می اومد گفت تقصیر خودش نبوده ننه. یعنی خودش نخواسته. هرچی بوده به زور. حرف از دهنش در نیومده بود که مجید وحشیانه حمله کرد سمت مهمون خونه.
تا به خودمون بیایم صدای جیغ و فریاد سحر بلند شده بود و پشت سر ستاره و ریحان وارد شدم. دلم واسه سحر میسوخت. دلم برای دخترای شبیه به خودم خیلی میسوخت. به زور و اجبار اون بلا سرمون اومده بود و بابتش 1000 جور کتک خورده بودیم و تحقیر شده بودیم. ستاره بازوی مجیدو گرفت و ریحان به سختی سحر رو عقب کشید. پای من اما جلو نمیرفت. یاد ستاره خانم افتادم وقتی مجید افتاد به جون من. منو مستحق بدتر از اینا میدونست. اما واسه سحر سینه سپر کرده بود. مجید با عصبانیت فریاد زد: زنده زنده چالت میکنم زنی که. فکر کردی میذارم راست راست راه بری و بریش من ساده بخندی؟ سحر حقیق کنان دست دور تنش حلقه کرد. اون مایه قرمز از دماغ و دهنش بیرون زده بود. گونه‌اش کبود بود و از شدت گریه نفسش بالا نمی اومد. اما تو همون حال برعکس منی که خفه شده بودم و هر بلایی سرم می آوردن خودم رو مستحق می دونستم، نالید: یتیم گیر آوردی؟ فکر کردی من بی کس و کارم اینجوری افتادی به جونم؟ به خدا برادرام بفهمن زندت نمیذارن. ستاره خانم یهو با غیظ گفت: بسه، دهنتو ببند سحر. به جای عذرخواهی دست پیش گرفتی؟ زبونتو سر پسر من دراز میکنی؟ سحر با عصبانیت دستشو از دست ریحان کشید و هلش داد سمت دیوار و با همون حال خرابش از جا بلند شد. موهای پریشونش پخش شده بود تو صورتش. نفس نفس تنان گفت: من عین این دختره نیستم که کتک بخورم و ساکت بمونم. باد به گوش آقام و برادرام برسونه که کسی انگشتش به من خورده زندش نمیذارن. مجید با چشمایی که کم مونده بود از حدقه بیرون بزنه فریاد زد: رسوایی به بار آوردی، زبونت هم دراز زنی که. خجالت نمیکشی؟ سحر اما گردن صاف کرد و با قاطعیت گفت: کدوم رسوایی؟ چی میگی واسه خودت؟ من 4 روز زنتم. هرچی بوده کار خودت بوده. نیشخندی زدم و سری تکون دادم و نگاهی به مجید انداختم. حقش همچین دختر پاچه پاره‌ای بود. نه منی که هرچی کتک میخوردم لالمونی میگرفتم. مجید دوباره حمله ور شد سمتش. این بار اما کسی جلوشو نگرفت. حس کردم ستاره خانم از خداش بود سحر رو یه گوشمالی اساسی بدن. البته که حق ستاره خانم بیشتر از اینا بود. مجید سحر رو گرفت و کوبیدش به دیوار و فریاد زد: زندت نمیذارم. به خدا قسم همینجا چالت میکنم. دیتم میدم. سحر دست و پا میزد. صورتش به کبودی میرفت و انگار داشت جون میداد. این بار من و ریحان وحشت زده جلو رفتیم و هر دو به سختی تونستیم مجید رو عقب بکشیم. مجید توفی تو صورت سحر انداخت و فریاد زد: طلاقت میدم. همین فردا طلاقت میدم. سحر در حالی که داشت سرفه میکرد نگاه بدی به مجید انداخت و حق به جانب تر از قبل گفت: اگه تونستی طلاق بده. فقط حواست باشه قبلش باید مهرمو بدی تا قرون آخرشو. مجید که کم مونده بود از عصبانیت سکته کنه لگدی نثارش کرد و به سرعت از خونه بیرون رفت. با رفتنش ستاره خانم با صدای بلندی زد زیر گریه و مشتی به سرش کوبید و نالید: ای خدا، چه گناهی به درگاهت کردم که این شد عاقبت زندگی پسرم. ای خدا ازتون نگذره. الهی جز جیگر بگیرید که انقدر بچه منو عذاب دادید. سحر کمی روی زمین نشست حالش سر جاش بیاد و بعد با پشت دست صورتشو پاک کرد. دیگه اما گریه نمی کرد. چشماش و نگاهش پر از خشم و کینه بود. موهای پریشونش رو بست و چادرش رو روی سرش انداخت و از جا بلند شد که ستاره خانم با عصبانیت گفت: کجا میری؟ هر غلطی خواستی کردی، الان کدوم گوری میری؟ سحر بادی به قبقب انداخت و با غرور گفت: خیال نکنید من عین فرشته میمونم تا هر بلایی خواستی سرم بیارید. هرچی تا الان مداره کردم و سکوت کردم کافیه. فکر کردین التماستون رو کردم بی کس و کارم؟ آقام بفهمه دست کسی رو دخترش بلند شده اون دستو قلم میکنه. میرم خونه ی آقام. تکلیفمو اونا روشن میکنن. مجیدم اگر زنشو میخواد با عزت و احترام میاد دنبالم. اینو گفت و بی توجه به اعتراضای ستاره و دخالتای ریحان از خونه بیرون زد. ستاره خانم بلند بلند گریه میکرد و منو سحر رو نفرین میکرد. میگفت شما فتنید، جادوگرید، زندگی بچه منو نابود کردید. در حالی که سردرد بدی اومده بود سراغم بی حرف راهی اتاقم شدم. از این ماجرا بوی خوشی به مشام نمیرسید. شک نداشتم دود این ماجرا تو چشم هممون میرفت. 2 روز از اون اتفاق گذشته بود. 2 روزی که نه خبری از مجید بود، نه خبری از سحر و خانواده‌اش. ستاره خانم میگفت خونه‌شونم خالیه. جرأتم نداشت بره در خونه پدری سحر. میگفت برم چی بگم؟ اصلا چی دارم که بگم؟ مونده بود حیرون و سرگردون. هرچی هم دنبال مجید میگشتن خبری ازش نبود. روز سوم صبح زود موقع اذان صبح بود
که صدای مشت‌های محکمی که به در می‌خورد خواب از سرم پرون. وحشت زده از جا بلند شدم و تا کسی بخواد بیاد خودمو به در حیاط رسوندم. اما نمیدونم چرا دلم گواهی بد میداد. با صدای لرزونی گفتم کیه؟ صدای مردونه ناآشنایی به گوشم رسید. باز کن. مجیدو آوردم. هر زده چفت درو کشیدم و درو باز کردم. اول چشمم به قامت مرد قد بلندی افتاد که قبلا هم دیده بودمش. برادر سحر بود. صدای ناله که بلند شد تازه چشمم به جسم نیمه جونی افتاد که درست جلوی در افتاده بود و تو تاریک و روشنی اون ساعت از صبح مشخص بود که حسابی کتک خورده تا حدی که لباساش پاره شده بود. خوب که نگاش کردم فهمیدم مجیده. کل صورتش نی شده بود. جیغ خفه‌ای کشیدم و جلوش زانو زدم که مرد با جدیت گفت قلم میکنم دستی که رو خواهرم بلند شه. از حلقوم میکشم بیرون زبونی که بخواد خواهر منو طلاق بده. میشنافی خانوم؟ اینا رو به مادر شوهر و پدر شوهرت هم بگو. و لگدی به پهلوی مجید کوبید و با جدیت ادامه داد یه بار دیگه چموش بازی در بیاره جسم بیجونش رو میندازم جلوی در خونه. اتفاقا دیش رو هم دارم. اول دیش رو میدم بعد خلاصش میکنم. از ترس کم مونده بود از حال برم. مرد اما در کمال خونسردی به سمت ماشینی که اون طرف در پارک بود رفت. انگار جز خودش 2 نفر دیگه هم تو ماشین بودن. یکی رو شناختم. پدر سحر بود. سید. ماشین که از خونه دور شد تازه انگار تونستم زبون باز کنم. اشک کل صورتمو خیس کرده بود و راستش خودم هم نمیدونستم واسه چی دارم گریه میکنم یا واسه کی دارم گریه میکنم. کسی که اون همه بلا سرم آورده بود اما انگار دست خودم نبود. چنگی به بلوز پاره مجید زدم و نالیدم مجید صدامو میشنوی؟ که همون لحظه خانم به گوشم رسید. کی بود در میزد؟ ای فرشته چه غلطی میکنی دم در این موقع صبح؟ حد زدم داشته نماز میخونده که اونقدر دیر اومده سراغم. مجید ناله خفه‌ای کرد. میدونستم اگه ستاره خانم مجیدو تو این وضعیت ببینه از حال میره. واسه همین سریع از جا بلند شدم و به سمت حیاط رفتم. سد راه ستاره خانم شدم و با صدای بلندی ریحانو صدا زدم. نه که دلم به حال ستاره خانم بسوزه. نه، فقط دلم نمیخواست تو اینها گیر با گیر اونم بیفته رو دستمون. ریحان عمو بیایید مجید اومده. بازوی ستاره خانومو گرفتم و گفتم بریم داخل. مجید الان میاد تو. ستاره خانوم اما با تعجب گفت چرا همچین میکنی؟ مجید کو؟ واسه چی نمیاد تو؟ داری دروغ میگی. با کی دم در حرف میزدی؟ صدای ماشین میومد. کی بود که این موقع مشت میزد به در؟ بازومو گرفت و منو کنار زد و به سرعت به سمت در رفت. نتونستم مانعش بشم. وقتی رسید جلوی در و جسم نیمه جون مجیدو دید جیغ بلندی کشید و سیلی محکمی به صورتش کوبید و فریاد زد مرده. از بینش بردن. مجیدم از بین رفت. دست باچه به سمتش دویدم. زیر بازوشو گرفتم و مانع افتادنش شدم. پدر مجید و ریحان سری جلو اومدن. هر دو از دیدن مجید با اون وضعیت وحشت کرده بودن. با صدای جیغای ستاره خانوم چند تا از همسایه ها هم ریخته بودن بیرون و به هر سختی بود چند تا از همسایه ها کمک کردن و مجید آوردن داخل. من و یکی از زنها هم به ریحان و ستاره خانوم کمک کردیم برن داخل. ستاره خانوم اما مدام جیغ میکشید و مجید رو صدا میزد و هرچی بهش میگفتیم مجید زنده است و فقط از هوش رفته به گوشش نمیرفت که نمیرفت. فریاد میزد و رو به شوهرش میگفت زنگ بزن نریمان. زنگ بزن بگو هر جا هست خودشو برسونه. بگو بیاد بچه‌مو نجات بده. ریحان تو زنگ بزن به عموت. بگو بیا که مجید از دستمون رفته. یکی از مردای همسایه که اومده بود کمک رفت سمت بهداری تا دکتر رو خبر کنه. و زن همسایه هم با پارچی از آب قند وارد مهمون خونه شد. پدر مجیدم با حالی خراب سعی می‌کرد صورت مجیدو پاک کنه. با غصه جلو رفتم. خدا شاهد بود هیچ دلم نمی‌خواست این خانواده به همچین حال و روزی بیفتن. در حق من بد کرده بودن. اما وقتی خودم رو جاشون میذاشتم تا حد زیادی بهشون حق میدادم. پارچه سفید رنگو از دست پدر مجید گرفتم و با بغض مشغول پاک کردن صورت مجید شدم. اونقدر کتک خورده بود که کل صورتش کبود بود. روی دستا و کمرش رد ترکه بود. باورم نمیشد که برادرای سحر همچین بلایی سرش آوردن. حالا میفهمیدم چرا سحر انقدر حق به جانب و مغرور بود. و با قاطعیت حرف میزد. پدر مجید مغموم گفت چیزی ندیدی عروس؟ کسی رو اون اطراف ندیدی؟ با بغض نگاش کردم. چطور بهش میگفتم حرفایی که شنیده بودم و نیم نگاهی به ستاره خانم انداختم.
اونقدر حالش بد بود که مدام از حال میرفت. کمی به پدر مجید نزدیک شدم و زمزمه کردم برادر سحر آوردش. برادر بزرگش جلو در بود و گفت اگر یه بار دیگه دست مجید رو خواهرم بلند بشه، اول آخه چطور بگم؟ گفت اول دیگه‌شو میدم، بعدم از بینش میبرم. یعنی گفت حتی حق ندارید خواهرم رو طلاق بدید. اصلا من نمیدونم عمو. من اونقدر حالم بد بود نفهمیدم چی شنیدم. اینو گفتم و با گریه خیره شدم به مجیدی که از شدت درد ناله میکرد. ستاره خانم با التماس اومد سمتمون. یکیتون بلند شه یه زنگی به نریمان بزنه. بیاد ببینه کدوم نامسلمونی این بلا رو سر بچم آورده. نگاش کردم. اگه میفهمید کار برادرای سحره، اون وقت محال بود بازم از اون دختر دفاع کنه. پدر مجید با دست اشک گوشه چشمشو پاک کرد و آهسته گفت بلند شو عروس. بلند شو تا نریمان از خونه نزده بیرون، بهش زنگ بزن. شماره تلفنش و دفترچه تلفن هست. بهش بگو چی شده و کی این بلا رو سر مجید آورده. بگو خودشو هر چه زودتر برسونه بهمون. چشمی گفتم و از جا بلند شدم و به سمت تلفن رفتم. اون ساعت از صبح به نظرم خیلی کار اشتباهی بود زنگ زدن. با خودم میگفتم حتما عموشم الان هول میکنه. اما خب نمیتونستم سرپیچی کنم. شماره خونه نریمان رو گرفتم و دوباره نگاهی به ساعت انداختم. نزدیک 6 صبح بود و بیشک الان خواب بود. چند تا بو خورد تا بالاخره صدای گرفته و خوابالود زنی به گوشم رسید. الو. لب گزیدم و نگاهی به شماره تلفن انداختم. با خودم گفتم حتما اشتباه تماس گرفتم. صدای زن جوان بود و بهش نمی اومد خدمه خونه باشه. واسه همین با صدای لرزونی گفتم ببخشید، انگار اشتباه گرفتم. که زن به تندی گفت آزار داری خانوم، این موقع صبح زنگ زدی که بگی اشتباه گرفتی؟ بدون حرف گوشی رو گذاشتم و دوباره با دقت شماره رو گرفتم. با بوق دوم دوباره صدای خوابالود زن پیچید تو گوشی. الو. تا خواستم حرف بزنم صدای مردونه‌ای به گوشم رسید. کیه این موقع صبح سوزی؟ زن به تندی گفت نمیدونم، هر کی هست انگار مردم آزاره. سری گفتم من با آقا نریمان کار دارم. زن غرولند کنان گفت روزا ازت گرفتن که این موقع زنگ زدی؟ کی هستی تو؟ با نریمان چی کار داری؟ من عروسه. که حرفم با صدای نریمان نصفه مون. الو، بفرمایید. نفس عمیقی کشیدم و سلام کردم. نریمان با تعجب گفت فرشته، تویی؟ این موقع صبح؟ خیر باشه. نیم نگاهی به ستاره خانم انداختم که بالای سر مجید نشسته بود و گریه میکرد و صدامو پایین آوردم و گفتم بهم گفتن بهتون زنگ بزنم تا هر جا هستید هر چه زودتر خودتون رو برسونید ده. مجیدو به قصد از بین بردن زدن و جسم نیمه جونش رو انداختن در خونه. نریمان سراسیمه گفت چی میگی؟ کی همچین کاری کرده؟ مجید مگه همین چند روز قبل عروسیش نبود؟ با بغض گفتم ستاره خانم نمیدونه، ولی من در رو باز کردم. برادر سحر بود، برادر عروس تازه. گفتن سری بعد اول دیگه‌ش رو میدن، بعد خودش رو از بین میبرن. نریمان با صدایی که کلافگی توش موج میزد گفت چرا؟ چه اتفاقی افتاده اونجا؟ چقدر من بهش گفتم دست برداره از این ازدواج و بچسبه به زندگیش. اینم آخر و عاقبت زن دوم گرفتن. الان حالش چطوره؟ من همین الان حاضر میشم و راه میافتم. خوبه، یعنی بد نیست. خیلی کتک خورده و مدام ناله میکنه. حقشه، مردک احمق. به داداشم بگو من تا 1 نیم ساعت دیگه راه میافتم. باشه گفتم و ازش تشکر کردم و خواستم خداحافظی کنم که گفت تو حالت خوبه؟ تو رو که اذیت نکردن. نفس عمیقی کشیدم. خوبم، خداحافظ. تلفنو گذاشتم و خیره شدم به اسمش رو دفترچه تلفن. کاش مجید یه ذره غیرت عموشو داشت. اون وقت زندگی من گلستان بود. اما حیف از اسم شوهر که روی مجید میذاشتن. مجید فقط یه استوشناسنامه‌ام بود. همین. ستاره خانم که صدام زد از این افکار پوچ بیرون اومدم و با عجله به سمتشون رفتم. دکتر اومده بود و داشت مجیدو معاینه میکرد. تموم کمرش جای ترکه بود. مشخص بود همون روز اول بردنش و حسابی کتکش زدن و تازه بعد از چند روز آوردنش، چون جای زخماش همه عفونت کرده بود. دکتر میگه جای زخما زیادم تازه نیست. ستاره خانم اونقدر بیقراری کرد که با کمک ریحان بردیمش تو اتاق دیگه خونه. 2 تا خواهر دیگه مجیدم اومده بودن و مدام با استوبانی این بلا رو نفرین میکردن. گوشه‌ای نشسته بودم و سرمو انداخته بودم پایین. دکتر هنوز مشغول بستن زخمای مجید بود که یه دفعه ستاره خانم سرشو بالا گرفت. فرشته، بیا اینجا ببینم.
با دلهره نگاش کردم و به سختی آب دهنم و قورت دادم و با ترس کمی بهش نزدیک شدم. جوری نگام میکرد و صدام کرد که غالب تویی کرده بودم. ستاره خانم با دقت نگام کرد و گفت: اولین نفر تو رفتی بالای سر مجید. قبل اینکه صدای ماشین بلند شه. کی آورده بودش؟ مکسی کرد و یه دفعه ادامه داد: نکنه بچه منو به خاطر بی‌آبرویی تو زدن. نکنه همون فاسقت که باهاش فرار کردی از سر کینه و دشمنی این بلا رو سر بچم آورده. هان، اینو گفت و تا خواستم جوابشو بدم حمله بر شد سمتم و چنگی به موهام زد و فریاد کشید: زندت نمیذارم. این بلا رو تو سر بچم آوردی. جیغی کشیدم و دستم رو روی سرم گذاشتم تا مانع کشیدن موهام بشم. ستاره خانم اما دست بردار نبود. چنگ میزد به موها و صورتم و مدام فحش میداد و منو با یه زن خیابونی یکی میکرد. طاقتم تاق شد. دیگه نمیتونستم این همه بی‌احترامی رو تحمل کنم. اصلا منم باید از روز اول عین سحر 1000 جور حرف وارشون میکردم. مچ دستشو گرفتم و با قیس هلش دادم عقب. باورش نمیشد که عروس بی زبون و بدبختش همچین کاری کرده باشه. خواست به سمتم بیاد که این بار 2 دستی کوبیدم تخت سینه‌شو فریاد زدم: دستت به من بخوره نمیرم به داداش آقام بگم بیان اون دستو قلم کنن. خودم اون دستو قلم میکنم. قدمی به عقب برداشتم و با بغضی که داشت خفم میکرد ادامه دادم: اونی که شازده پسر تو به این حال روز انداخته من نبودم. میفهمی؟ میخوای بدونی کی این کارو کرده؟ عروس عزیز دردونت، سحر جونت، همونی که به خاطرش پارو همه چی گذاشتی، همونی که حتی حاضر بودی رسواییشو مخفی کنی و مجیدو مجبور کنی باهاش زندگی کنه. اصلا میدونی چیه؟ دستش درد نکنه. خوب حق شما رو کف دستتون گذاشت. چیه؟ فکر کردید همه لنگه خانواده من بیارن؟ میشینن تا شما دست رو دخترشون بلند کنید؟ اصلا جیگرم حال اومد وقتی مجیدو تو این حال دیدم. ستاره خانوم مات و مبهوت نگام کرد و نالید: دروغ میگی. عین چی دروغ میگی؟ پوزخندی زدم و موهای پریشونم و صاف کردم و گفتم: تو خیال کن من دروغ میگم. حقیقت که عوض نمیشه. حالا هی بشین و حرف واره من کن. ببین با دست خودت چه بلایی سر زندگی بچت آوردی. سحر عین من نیست که سر رسوایی به بار اومده ای که خودش توش هیچ تقصیری نداشته بشینه و بشه کتک خور شما. البته که کار درستمون میکنه. نه من احمق که چند سال اینجا اسیر دست شما. اینا رو گفتم و با نفرت نگاش کردم و از اتاق بیرون زدم. این که جلوی خواهرای مجید و یکی دوتا از همسایه‌ها انقدر حرف وارم کرده بود خیلی واسم سنگین بود. واسه همین بود که دیگه نتونستم جلوی خودمو بگیرم و هرچی تو دهنم بود بارش کردم. به اتاقم پناه بردم و سر جام دراز کشیدم و تو خودم جمع شدم. دیگه نه حال مجید واسم مهم بود، نه تهدیدهای خانواده سحر. حقشون بود گیر همچین خانواده‌ای بیفتن تا بفهمن من و خانواده‌ام اگر سکوت کردیم به خاطر نرفتن آبرومون بوده. آبرویی که هرچند کینه منصور و اون برادر کثیفش به حراج گذاشته بودش. نفهمیدم چی شد که کم کم چشمم گرم شد و خوابم برد. با صدای حرف زدن و همه توی حیاط چشم باز کردم. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.